ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جویی و جزایی، همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تجربه نزدیک به مرگ، پدیده‌ای به قدمت تشریف انسان در مهبط تن، حالتی که فرد به یک باره از کالبد برون می شود و پس از مشاهده فرازی از بیکرانه های عالم غیب به منزل جسم باز می گردد. برای شنیدن از تجربه گران نزدیک به مرگ سفرها باید بر این گوی خاکی تا باز بشنویم از ورای قفسهای نفس و باز به یاد آریم که از کجاییم، در کجاییم و به کجا. هم سخن این بار هم سفری است از میهن جان نتنز که چشم براهیم تا بگوید از آن نگاهبان که شیشه جان را در بغل سنگ نگه می دارد. همو که پنجره های شب زده خانه هامان روشن است به پژداب نور مهربانیش. سید حجت امیر واقفی هستم. 47 سال سن دارم، دارای 2 فرزند، دخترمون سید صبا و پسرمون سید محمد رضا. هر دوتاشون دانشجوی حقوق هستن. من ساکن تهران هستم و اصالتاً اهل نطنز و کارمند دانشگاه. جناب آقای سید حجت امیر واقفی، چه اتفاقی افتاد؟ ماه رمضان سال 1395 استان حلب شهر خلسه ما اعزام شدیم به منطقه و شاید دوستانی که تو سوریه بودن اطلاع دارن که ماه رمضان سال 95 یکی از عظیمترین حمله هایی بود که داعش و جبهة النصره متحد شده بودن با هم که گسترده ترین عملیاتشون رو انجام بدن. حالا شاید ما دیده باشیم یا شنیده باشیم که یه جلیقه انتحاری یا یه خودروی انتحاری، ولی اون شب نفر برای انتحاری می اومد، نفر بر TNT می اومد که هر انفجارش شاید تا 2 کیلومتر رو خراب میکرد. هیچی باقی نمیمون، هیچ دیواری دیگه نمیمون وقتی منفجر میشد. خب برای من یه شب خیلی خاص بود، برای شهید مهدی زاکر حسینی یه شب خاص بود. ما حالمون حال دیگه ای بود. چند مرحله خب ما دیگه درگیری هامون رسیده بود به درگیری های تن به تن، شاید به فاصله های خیلی کم 20 متر 15 متر، که دیگه کار به جایی رسیده بود که با نارنجک گاهن باید کار انجام میدادیم و انجام میدادیم.
توی این رفت آمده‌ای که میکردیم من یه حس خیلی بدی از قدیم به سگ داشتم. کنار یه دیوار 1 متری اون شب مهتابی هم بود و شاید یه سایه 30 سانتی از یه دیوار 1 متری داشتیم. ما از کنار این دیوار میرفتم برای از کار انداختن توپ 23 داعش و 14.5 داعش. اینا هی مستقر میکردن، بچهای ما رو میزدن. دیوار به ارتفاع 30 سانت، دیوار 1 متری بود که سایه 30 سانتی مهتاب یه سایه انداخته بود کنار این دیوار. ما از کنار این دیوار سینه‌خیز میرفتیم برای رسیدن به اون جایی که ماشین محمول داعش اونجا بود. من 4 مرحله این کار رو تکرار کردم که تو مرحله اول و دوم حتی بچه‌هایی که خودی بودن و پشت سر من بودن موقع برگشت منو میزدن، نمیدونستن که من از این مسیر رفتم. من 4 مرحله رفتم، برگشتم مرحله 4م نشستم. یکی از دوستان بود که تیربارچی بود، این قطار فشنگش خالی شده بود، صدام کرد، گفت که این قطار فشنگای من خالی شده. گفتم یکی رو صدا کن بیاد پر کنه. گفتم خودم پر میکنم. نشستم همونجا، قطار فشنگ ایشونو پر کردم. فکر میکنم 3 تا قطار فشنگ بود، تحویلشون دادم. رفتم شاید 30 متر 40 متر اون طرفتر از آقا یاسر که یک آن حالا اون انفجاراتی که بود، اون تیراندازیایی که شده بود، اون حملاتی که خودمون داشتیم، خب کمپاره استفاده میکردیم، آرپیجی استفاده میکردیم. من دیگه شنواییم کامل از دست رفته بود که حالا بعد از مجروحیت هم خیلی ها میگفتن صدای سوت کمپاره رو هم نشنیدیم. گفتم نه، من اصلا هیچی متوجه نمیشدم. 120 اصلا سوت نداره، درسته؟ من که اصلا هیچی متوجه نمیشدم. اگر سوتی هم داشته باشه من متوجه نمیشدم. من یه لحظه فقط متوجه این شدم که یک یا علی گفتم با پرتاب شدن و این یا علی که شاید ظرف مدت 1 ثانیه 2 ثانیه آدم میگه، برای من اندازه 10 ثانیه 15 ثانیه کشیده شد. این نوارای کاست قدیم که یه دفعه کش می اومد، این تو ذهن من، تو لفظ من کش اومد یا علی. نیز زمان برای شما متسع شد، کشیده شد. انگار که این نوار مغز خودم بود که پاره میشه یا کش داره میاد. یه آن به خودم اومدم که توی سرم یه چیزی عین این نوارای کاست قدیم بود که کشیده میشد، یه کلمه‌ای که میخواست بگه با کشش زیاد گفته میشد. من فقط تنها چیزی که به زبونم اومد و تو مغزم هنوز صداش میاد یه یا علی گفتم. اینقدر این صدا تو مغزم کشیده شد که وقتی خوردم زمین احساس کردم تازه یا علیم تموم شده. پشتم احساس داغی کردم که دست دادم دیدم کمرم سوراخ شده. یعنی قشنگ حس کردم که 4 تا انگشتم وارد بدنم شد. اومدم تلاش کنم خودمو بکشم کنار، دیدم پاهم کار نمیکنه. و در اثر اون پرتاب موج انفجار کتفم دچار شکستگی شده بود. دست راست نداشتم، من فقط یه دست چپ داشتم که میتونستم خودم رو زمین با دست چپ بکشم. و اینکه تو تیررس اونا بودیم، هر دستی که بلند میکردم احساس میکردم که تیرا داره سمتم میاد ولی به من نمیخوره، چون من دستمو که بلند میکردم علای آستینای من تیر رد میشد ولی به من نمیخورد. الان سوراخ‌هایی که رو پیرنم هست مشخصه. در اثر اصابت خمپاره 14 تا ترکش به ناحیه کمر، کتف، کلیم، ریم و نخام و روده و معده‌ام خورده بود که قسمتم همینا بود. الان فکر میکنم لباسی که باش مجروح شدم هنوز باشه. شما آستین لباسم رو نگاه کنید، داخلش تیر رد شده. از حالا جلوی من که اصلا ترکشی نخورده بود ولی از توی این قسمت‌های سینه من جای سوراخ تیر هست. این تیرها قرار نبود به من بخوره و نخورد. این تیرهایی هست که عرض کردم از تو آستینم رد شد ولی به من نخورده.
این ترکشی هست که توی ریم خورده بود. از اینجا وارد پارویی شده بود و ریه رو پاره کرده بود. و این پایین هم که دیگه اون ترکش بزرگی بود که کامل کنار نخاع خورده این بود. همون تیم پزشکی پاره کردن دیگه، درسته؟ بله. یاد پیراهن یوسف افتادم. لباسهای من تقریبا یک هفته زودتر از خودم رسید به ایران. تحویل اخویم داده بودن سیدعلی. قبل از اینکه خودم برسم به ایران، سیدعلی بدون توضیح لباسا رو استوری کرده بود. بوی پیراهن خونین کسی می آید و هیچ توضیح زیرش نداده بود. بوی پیراهن خونین کسی می آید. نفسی تازه کنیم در آسمان زیبای نطنز زیبا و برگردیم. همه شاید دنبال همدیگه میگشتن، هیچ کس نمیدونست چه اتفاقی برای کی افتاده. من فقط صداها رو خیلی ضعیف میشنیدم که ظاهرا همه دارن دنبال هم میگردن، چون هم صداها رو من خیلی بد میشنیدم، هم گرد و خاک اونجا رو گرفته بود، هم نور نداشتیم و یه مقدار که تونستم خودم رو پیدا بکنم تلاش کردم که خودم رو به بغل یه دیواری، یه پناهگاهی چیزی برسونم که حتی تیرای کوری که داره سمت ما میاد بهم نخوره. خیلی آروم آروم خودم سمت یه دیواری کشیدم و نشستم اونجا. احساس کردم که دیگه رمقی برام نمونده، نفسم داره میره یواش یواش. از نهاد وجودم سعی میکردم صدا کنم یه نفر رو به سختی، که صدای شهید ذاکر حسینی رو شنیدم که داشت با بچه ها صحبت میکرد. یاسر کجایی؟ سید کجایی؟ بچه ها کجایی؟ که من مهدی رو صدا کردم دیگه. تمام اون توانی رو که داشتم به کار بردم و مهدی رو صدا کردم و صدام رو شنید، اومد بالا سرم، گفت چی شده؟ گفتم فکر کنم نخامه. گفت خب دستتو بده. من بلند شد، گفتم دستم هم کار نمیکنه، فقط دست چپمو دارم. خلاصه یه جایی رسید که من احساس کردم دیگه پاهام حرکتی که نداره، دستم هم که حرکتی نداره، نفسم هم دیگه داره میره، دیگه جونی تو تنم نیست. که دیگه بچه‌ها ارتباط گرفتن، سریع یه دونه هایلوکس اومد سوار هایلوکس میخواستن بکنن منو. هایلوکس ها حالا دقت کرده باشید صندلیاشون چرمیه. منو همینجوری به پشت که چسبوندن به هایلوکس تکیه دادم، احساس کردم نفسم برگشت. حس اون جون دادنی که داشتم دیگه نبود. آقا مجید هم اومد نشست کنارم و ما رو بردن یه مقدار عقب‌تر تا جایی که آمبولانس میتونست بیاد. منو بردن بیمارستان صحرایی الحاضر. بیمارستان صحرایی به محض اینکه من از هایلوکس پیاده کردن، من دوباره دیدم نفسم رفت، حالی ندارم، بیحال شدم و نفسام دیگه کامل به شماره افتاد. به محض اینکه منو پیاده کردن، دکترای ایرانی خودمون اونجا بودن، اومدن. یکی از پرستارا یا دکترها متوجه شد که این استخوان پارویی داخل کتفم سوراخ شده و ریه رو پاره کرده و نفس من به خاطر اون کم میاره، حالا یاد داره بند میاد. یه چسبی رو همونجا روی این سوراخ رو بستن، گذاشتن روی این سوراخی که بود و گفتن سریع ببرید به بیمارستان حلب برسونید. تا بیمارستان عسکریه رسیدیم. اونجا یه قسمتایی رو یادمه که قیچی کردن،
لباس آزاد کردم. این لباس های من که از تنم خارج شد و ساعتی هم که دست من بود از دستم باز شد، دیگه من چیزی نفهمیدم. یک آن خودم رو توی یه بیابونی دیدم. و دوست داشتم که اطرافمو نگاه بکنم. اومدم اطرافمو نگاه بکنم، متوجه چند نفری شدم که از بالا دارن میان. و بالا یعنی کجا؟ بین زمین و آسمون بالای سر ما تعدادی اومدن. تعدادی حرکتشون هم انسان بودن، ولی حرکتشون هم به صورت افقی بود، اینجوری نمی اومدن، به حالت افقی اومدن بالای سر ما و به ما گفتن که ما چند نفر روی زمین بودیم که هممون حیرت زده بودیم که اینجا کجاست، چی کار میخوایم بکنیم، قراره چی بشه. بالای سر ما که رسیدن با هم مکالمه داشتیم، صحبت کردن که دستتون رو بدید به ما بریم. اونا به شما گفتن؟ بله، از بالا گفتن دستتون رو بدید به ما، از اینجا باید بریم. به محض اینکه من این صداها رو شنیدم و این انسان‌ها رو دیدم، انگار یه حس اعتمادی، یه حس دوست داشتنی، یه حس کاملا مورد اطمینانی به من میگه برو برو. من سریع دستم رو دراز کردم و دست منو گرفتم. اومدیم از زمین کنده بشیم، انگار که اینا توقف کردن، دست رو نگه داشتن ولی حرکت نمی کنن. گفتن لباساتون هم به دردتون نمیخوره، لباساتون هم درارید. من بدون معطلی دکمه باز نکردم، دکمه های لباس هم کندم و همراه اینا رفتم، لباس رو انداختم زمین و میدیدم اطرافم. چرا دکمه باز نکردید و دکمه ها رو کندید؟ حس من این بود که سریع باید این کار انجام بشه، بدون وقفه، بدون تعلل، شوق و علاقه و عجله. حالا نمیدونم اسمشو شوق بذارم، اطمینان بذارم، یا اینکه تردیدی نباید باشه توی این حرف، توی این کار. به محض اینکه این رو شنیدم من لباسامو پاره کردم و انداختم و کسایی که اطراف ما بودن با یه کمی صبر، تحمل که این حالا چرا باید لباسا رو برای چی در بیاریم، اینا صبر نکردن، دست رو گرفتم و رفتیم. و اونایی که شاید یه مقدار با صبر و تحمل میخواستن لباس رو در بیارن رو زمین موندن. من همراه این آقایون شدم که تعدادشون هم 21 نفر بود. ما تو مسیر که میرفتیم انگار که من سالیان سال اینا رو میشناسم، ولی به غیر از شاید 3 نفر یا 4 نفرشون بقیه رو اصلا نمیشناختم، ولی حسم این بود که یه رفاقت دیرینه با اینا دارم، یه دوستی خیلی قدیمی با اینا دارم. و اون مکالمه هایی که با هم داشتیم خیلی دوستانه، خیلی محبت آمیز. چی بود این مکالمه ها؟ که نگران چیزی نباش، جایی که میریم جایی بدی نیست، ما قرار جای خوبی بریم، وعده خوبی داریم و جایگاه خوبی برامون در نظر گرفتن. و شما اینا رو میشنیدین چه حس و حالی؟ بیشتر ذوق میکردم، هرچی که میشنیدم بیشتر انگار که من هیجان داره بهم دست میده. تردیدی؟ دوستی چی؟ اصلا مطلقاً باور. از لحظه اولی که من اینا رو دیدم انگار که من اصلا متعلق به اینام، این جماعت متعلق به منه، اینا اومدن که منو
برسونن به این جایی که باید برم، به اون جایی که متعلق بهش هستم و هیچ ترس و تردیدی نداشتم. این افراد رو و حس و حالتون رو نسبت به گفته هاشون مقایسه بفرمایید با افراد زمینی. اصلا قابل مقایسه نیست. چرا؟ از چه جنبه‌ای؟ ما تو چشم آدما نگاه میکنیم میفهمیم صادق هستن یا نیستن. تو حرف زدن آدما دقت میکنیم میفهمیم که پشتش چه انگیزه‌ای خوابیده. خب نتیجه؟ به مرور زمان کنارشون که هستیم متوجه میشیم که اون ظاهر اولیه با اون چیزی که کنارشون هستی یکی نیست. ولی من تو تمام این مسیر با اینا یکی دیدم، یک رنگی دیدم، دوستی و محبت و صداقت دیدم. هیچ چیزی تو اینا نبود که سر سوزنی بخوام تردید بکنم که شاید اینا مثلا جای خوبی نخوان ببرن، جای خوبی نخوایم بریم، یا حرفشون شاید مثلا با عملشون اصلا اینجوری نبود. مشخصه اینها صداقت، دوستی، یکرنگی و محبت بود. محبتش خیلی پررنگ‌تر بود و محبت از همه بیشتر، خیلی پررنگ‌تر بود و حسم قشنگ به هم میگفت که تو آغوش خوب کسایی هستی. حالا اینکه ما توی این مسیر چه زمانی گذشت، نه زمان نه مکان، هیچ حسی از زمان و مکان و شب و روز نداشتم، ولی احساس میکردم که مدت طولانیه، شاید چند شبانه روز من همراه اینا. حالا خنده هایی که دارن، خنده هایی که داریم، لذتی که کنار هم بودن داره به من دست میده. من یه لحظه تو ذهنم اومد که خانوادم، مادرم خبر داره من کجام. من همین داشت تو ذهنم میچرخید، خودم رو روبروی مادرم دیدم. ایشون سر نماز بود، من روبروشون و صبر کردم نمازشون تموم شد. سلام نماز هم دادن ایشون. بعد از سلامشون یه سجده بعد از نماز رفتن و بلند شدن اومدن بالا. من حالا حسم اینه که دارن منو میبینن، فکر میکردم منو دارن میبینن. سلام کردم دیدم جوابی نشنیدم، مادر همینجوری دارن بلند میشن. صدا کردم گفتم مامان منم، خوبی؟ الله اکبر. شروع کردن به نماز دوباره. گفتم من سلام کردم، جواب سلام منم ندادن. دوباره شروع کردم به نماز خوندن. اومدم یه کناری، گفتم حالا روبروشون نباشم، میخوان نماز بخونم. اومدم یه کنار، بعد احساس کردم نمازشون داره طولانی میشه. گفتم من کجا داشتم میرفتم، کجا بودم؟ تو ذهنم داشت میچرخید که کجا بودم. برگشتم کنار این 21 نفر همراه هم داریم میریم. باز یه مدتی گذشت که میگم نه از زمانش نه از مکانش نمیتونم هیچ حسی داشته باشم. فقط ما توی یه آسمون و زمین زیر پامون به وسعت شاید نمیدونم کره زمین، هر چی که فکرشو بکنید، پهناور، ما داریم رد میشیم و از این فاصله طولانی من روی زمین رو دارم میبینم که یه جماعت خیلی عجیبی رو زمینن. انسانهایی که با صورت انسان ولی شاید دوست داشتنی نه. یعنی حتی گاهی اوقات دوستم نداشتم نگاه بکنم و این اجازه رو به خودم نمیدادم که از همراهانم بپرسم اینا چرا اینجان. و ما وقتی که مجدد پیوستم به اینا توی مسیر بودیم،
بین زمین و آسمون با فاصله خیلی زیاد من روی زمین دیدم که مملو از جمعیت، یه جماعتی هم دارن میبینن که ما داریم رد میشیم و صداها، حتی صورتها. با این فاصله شما فرض کنید که یک ستاره و شما روی زمین هستید، برعکسش رو جلوه بدید، من از اون ستاره دارم روی زمین رو میبینم، صورتها رو میبینم، دستا رو میبینم، دستایی که دارن التماس میکنن، زبونایی که دارن میگن کمک، و ما همینجوری داریم ادامه میدیم. علتش رو میدونستی؟ اصلا من حتی دوست نداشتم نگاه کنم، حتی دوست نداشتم بشنوم و نمیدونم، شاید میگن هر کی به فکر خودشه، شاید اینجا یه خودخواهی برای من بود، شاید یه نفسم میتونه باشه دیگه، نمیدونم. یه حسی به من میگفت اصلا نبین، اصلا نشنو، ولی هم میدیدم هم میشنیدم و هر دو عذاب بود برای شما؟ دیدن و شنیدن خیلی آزاردهنده بود برام و این حسی که اینا چرا موندن، این تا آخرین لحظه هایی که من داشتم این مسیر رو میرفتم برای من سوال بود که اینا چرا موندن اینجا، چه خبره. باز نمیدونم چه زمانی گذشت، چند ساعت شد، چند روز شد، چند دقیقه، نمیدونم، ولی تو ذهن من چرخید که برادرم میدونه من کجا دارم میرم. تو ذهنم سید داوود اومد. چرا یاد ایشون افتادین؟ خب سید داوود، من تو خونم همینجوری خطابشون میکنم و من تو خونم بهشون میگم سید داوود. ما 3 تا برادر هستیم، سید داوود، سید علی و خودم، که ما گذشته از برادری 3 تا رفیقیم با هم. این رفاقت، زنده باشید، سلامت باشید انشالله، برادری ها رو انشالله برای همه همینجور باشه، قدر بدونید انشالله. تو ذهن من اومد که سید داوود الان خبر داره من کجام، خبر از حال من داره، میدونه من دارم با اینا میرم. حالا تو ذهن خودم اصلا این نمیاد که من مجروح شدم، من از این دنیا رفتم، اصلا هیچ فکری به این چیزا نمی کنم. فقط تمام لذتی که برای من هست اینه که من همراه اینا دارم میرم. و اون لحظه‌ای که فکر کردم که سید داوود خبر داره از من یا نه، من خودم تو بهشت زهرای تهران دیدم مقابل سید داوود. ایشون و چند تا از رفقاشون وایسادن دارن در مورد وضعیت من صحبت میکنن و از رفقای قدیمی زمان جنگشون بودن، داشتن صحبت اینو میکردن که نمیدونیم سید حجت شهید شده، مجروح شده. فقط به ما یه خبرایی دادن که یه اتفاقی افتاده و اونجا من روبروی سید داوود دارم صحبت میکنم، داداش من اینجام، من خوبم، من هستم، من شهید نشدم، من خودم اینجام، دنبال چی داری میگردی؟ دیدم نه، ظاهرا نتیجه ای نمیده کارهای من. ایشون نه منو میبینه نه حرفامو میشنوه. این واقعی که تو بهشت زهرا افتاده بود، خب کسی از این واقعه خبری نداشت که من تو بهشت زهرا هم هنوز پیگیری کردم و اصلا بهشت زهرا رفتم پیگیری کردم یا نکردم، یا اصلا تو اون تایم من فرصتی داشتم برم سر مزار شهدا یا نه. بی توجه به من، اصلا نه منو میبینه نه منو میشنوه. من میچرخم سمت دوستانشون، خب دوستان ایشون رو منم میشناسم. به یکی از دوستانشون
خطاب کردم آقای فلانی من اینجام، سید داوود نمیشنوه، بهش بگو من اینجام. دیدم هیچ عکس العملی نیست، هیچ واکنشی نیست. اینها رو بعداً گفتید به سید داوود؟ بله، من شاید جزو اولین حرفام بود که به ایشون گفتم، که من به ایشون گفتم که توی بهشت زهرا پیگیر کار من بودی؟ بهشت زهرا؟ گفتم بله، با فلانی فلانی فلانی. زمانی که عملهای جراحی روشون انجام شد، یه ذره که بهبود پیدا کردن، باباره بهشت زهرا هم شما پیگیری میکردید که من اومدم بالا سرش، شما میگفتی شهید شده، خبر نداریم زنده است، شهید شده چی، که ما اینجوری اعلام میکنیم به شما. من اومدم میگفتم من هستم، من هنوز هیچیم نشده، زندم، اما شما حرف منو نمیشنید، صدای منو نمیشنید. که خب این یه نکته قابل توجهی بود که قطعاً با 1000 خورده کیلومتر راه طی الارضی وجود نداره که من بتونم ایشون رو ببینم یا ایشون بتونه به من خودش رو برسونه. اینا یه چیزاییه که الهام گرفته از یه روح دیگری است. آره چطور مگه؟ که من شروع کردم اول داستان این 21 نفر رو تعریف کردم، نگفتم بهشت زهرا چی دیدم، چی شد، چه اتفاقی افتاد. گفتم داداش من همچین چیزی دیدم، فلانی میشناسی؟ اولش که خب خیلی عادی، آره. گفتم فلانی هم میشناسی؟ گفت آره. یکی اسم آوردم، حالا اون زمان کامل اسما تو ذهنم مونده بود، یکی اسم آوردم من و اسمایی که میگفتم خب من که شناختی نداشتم، ولی ایشون کاملا میشناخت و هی بیشتر دیدم داره جذب میشه، مجذوب این اسما شده. خب دیگه کی بود؟ همین دیگه کی بود من 4 تا 5 تا اسم گفتم، دیدم ایشون اشکاش جاری شد. دیگه کی بود؟ اسامی رو من یکی گفتم، ایشون گفتش که همشون رو میشناسم، رفیقا من. اسامی رو میگفتن، من یک به یک جلوم سبز میشدن این شهدا. برام جالب توجه بود که شما از کجا اینا رو دیدی؟ چی بوده که شما اینا رو دیدی؟ چی شده که این اتفاق افتاده؟ یکی اسامی رو بردن گفتن که آره یه همچین تعداد کسایی تو اون وضعیتی که من داشتم چیزی نمیدیدم، چیزی متوجه نمیشدم، ولی این افراد رو من دیدم که اومدن سراغ من، حالا مراوده‌ای داشتن و صحبتی داشتن، گپ و گفتی داشتن، پذیرایی داشتن، دستشون رو بگیرن جابجایی کنن. دونه بدون اسامی که میگفتن، خب اسامی کسانی بودن که تمام شهدای گردان ما بودن و از دوستان این حقیر بودن. رفیقام هم اگر نبودن هم رز بودن، هم سنگر بودن، هم لشگر بودیم، هم گردان بودیم. گفتم الان کجام؟ همشون شهید شدن. عجیب. وقتی گفت همشون شهید شدن، اونجا دیگه منم منقلب شدم. اونجا تازه فهمیدم که کیا بودن. اینی که من اطمینان کردم، به کیا اطمینان کردم، چه کسایی میزبانای من بودن، همراهشون رفتم. الله اکبر. لحظه برگشت چطور شد؟ و حالا تو ادامه مسیر من بازم فارغ از این که چه زمانیه چه مکانیه، به فکر این افتادم که سید داوود که متوجه نشد، نه منو دید نه حرفمو شنید. سید علی خبر داره؟ اخوی کوچیکترم، که همین که گفتم سید علی خبر داره، من خودم رو تو ماشین ایشون توی یکی از بزرگراه‌های تهران به همراه 2 تا رفیقای ایشون دیدم که حال و اوضاع خوبی هم ندارن، انگار یه اتفاقی براشون افتاده و این اتفاق زیاد براشون خوشایند نبوده و منم
ناراحتی اینا رو که دیدم انگار که به خودم اجازه ندم بپرسم چی شده، چی نگفتم. فقط مکالماتشون رو میشیدم که حالا تو ناراحتی کامل دارن میگن که ماشینشون آسیب دیده بود، این ماشین آسیب دیده بود، تو مسیر دارن با هم. حالا نمیدونم تصادف کرده بودن چی بود. من میگم چون دوست نداشتم اون لحظه ازشون بپرسم و متوجه نشدم که ماشین چه آسیبی دیده، ولی تو مکالماتشون متوجه شدم که میگفتن بریم ماشین رو بذاریم خونه، موتور رو برداریم بریم. رفتنشون هم کجا بود؟ میخواستن برن پیگیر این بشن که من وضعیتم چیه، چه اتفاقی برام افتاده. و رفتن خونه. خب خونهشون منزل سیدعلی مبل هست و فرش هست، اینا خودشون و رفقاشون رو مبل نشستن روی زمین. نشستن روی زمین و شروع کردن صحبت کردن که هنوز خبر نداریم سداجت چه اتفاقی براش افتاده، بریم پیگیری کنیم ببینیم چیکار میشه کرد، از کجا میشه خبر گرفت. من وسطشون رفتم نشستم، وسط 3 نفری که داخل خونه و رو زمین بودن رفتم نشستم. گفتم دنبال کی میگردید؟ دنبال چی میگردید؟ من خوبم، من هستم، من چیزیم نیست. بازم دیدم نمیشنون، نمیبینن. با آقای علی امیرواقفی تلفنی گفتگو کردم. ایشون مشاهدات برادر رو درباره روزی که از آرامستان به منزل مراجعت کردن تایید کردن. با محمد باقر و ابوالفضل ما بهش زهرا بودیم که اومدیم، یه اتفاقی افتاد، ماشینم تو بهش زهرا هم خیلی معمولی هم گیر کرد به صندلیای قطع شهدا، یه خورده ماشین آسیب دید و که تو راه داشتیم میمدیم خیلی ذهنم به هم ریخته بود که اومدیم با این رفیقمون داشتیم صحبت میکردیم که حالا خبر ازش نداریم، بیخبریم، نه تماسی گرفته نه چیز شده، چون در به در این بودیم که یه خبری بگیریم، یکی رو پیدا کنیم، چیز کنیم. عین دیالوگایی که مثلا برقرار کرده بودیم، صحبت کرده بودیم، چیز کرده بودیم، یه جایی که نشسته بودیم و مثلا میگفت بهمون که من اونجا نشسته بودم بهتون میگفتم، اون میگم ما هم که عادی داشتیم به قول معروف حرفمون رو ادامه میدادیم و تو همون فکر و خیال خودمون رد میکردیم. ولی بعدها تو بیمارستان که صحبت شد شروع کرد خودش تعریف کردن که اومدید حتی خراب شدن ماشین و عرضم به حضورتون دیگه صحبت کردنامون که مثلا چیکار کنیم چیکار نکنیم، به کی بگیم، مستعصلی و اینا رو قشنگ حالت خودمو به خودم میگفت. اومده بودیم مثلا تو صحبتشون گفت فلانجا نشسته بودید، قشنگ ستایی با هم دیگه نشستیم، من وسطتون نشسته بودم صحبت میکردم نمیشنیدید. ناامید شدم، برگشتم همراه اون دوستانی که با هم میرفتیم، همون صحرا، همون آدما، همون شاید چیزایی که دوست داشتنی نبود. حالا که اینجا کسی گوش نمیکنه به من و توجه نمیکنه، دقیقا همین بود. وقتی احساس اونجایی که به من توجه میکنن، نه اصلا توجهی برام مهم نبود، دوست داشتنه برام مهم بود. آدمای دوست داشتنی هستن، برم اونجایی که دوستم دارن، میبیننم، میشنونم، من حرف میزنن با هم، داریم میریم، بریم ببینیم به کجا قراره بریم. رفتیم. باز یه مرحله بعد من تو ذهنم اومد که برگردم پیش مادر، ببینم مادر متوجه شده من کجا دارم میرم یا نه. به ذهنم که چرخید من خودم رو کنار مادرم دیدم برای بار دوم. روبروشون نبودن دیگه، کنارشون بودن و ایشون سر نماز بودن، داشتن نمازشون رو میخوندن. نمازشون که تموم شد رفتم روبروشون گفتم مامان خوبی؟ من بی توجه، یه ذره با شدت و حدت بیشتری گفتم مامان خوبی؟ من خوبم، چرا منو نمیبینید؟ مامان میخوام صحبت کنم. مامان منو میبینی؟ مامان میشنوی؟ مامان من سالمم. چرا نمیشنوید؟ چرا با من اینجوری برخورد میکنید؟ چرا هیچکی منو نمیبینه؟
بازم بی توجه ایشون بلند شدن، الله اکبر، قامت بستن. نتنز شهر زیبا، پاکیزه و دیدنی هست، انصافاً عرض میکنم. محضر خانواده محترم جناب امیر واقفی، مادر گرامی ایشون رسیدیم و درباره اونچه که فرمایش کردن گفتگو کردیم. آقا سید بفرمایید، مادر میشنون، با جزئیات کامل بگید کجا، چه وقتی، چه روزی، چه موقعی از روز، چه چادری داشتن، سجادهشون چه جوری بود، چیکار میکرد، خیلی دقیق که مادر ببینن که چقدر دقت داره مسئله شما. بله، من اول سلام عرض میکنم مجدد خدمت مادرم، بعدم سلام علیکم. عضو این زحمتی که افتادن، من شرمنده‌شونم. سلامت باشید. من 3 بار مراجعه کردم به مادر برای اینکه بهشون اطلاع بدم که من زنده هستم، من شهید نشدم. به خاطر اینکه حالا قبلش توضیح دادم، من سراغ برادر رفتم که به ایشون توضیح بدم، ایشون متوجه نمیشد، نه منو میدیدن نه میشنیدن حرفامو. گفتم ببینم مادر در چه حالی هستن که خودمو وارد همون سالنی که الان شما تشریف دارید، من اونجا دیدم خودمو که مادر رو به قبله داشتن. من در ورودی که وارد شدم، سمت چپ همون سالن یه ویترینی هست، یه بوفه‌ای هست، یه ویترینی هست. جلوی اون بوفه و ویترین مادر داشتن نماز میخوندن که من روبروشون نشستم تا نمازشون تموم بشه. نماز که تموم شد، مادر بلند شدن یه سجده‌ای رفتن بعد از نماز، یه سجده، حالا جزء تقریبات نمازشون باشه، نمیدونم سجده خاصی باشه، نمیدونم. ایشون بعد از سجدهشون بلند شدن، با اینکه من داشتم صحبت میکردم، اشاره میکردم، حرف میزدم، ایشون بی توجه به من بلند شدن، مجدد قامت بستن به نماز. نمازشون شروع کردن، من از ایشونم که نه حرفمو میشنیدن نه تصویرمو داشتن ناامید شدم. برگشتم به جمع همون 21 نفری که همراه بودیم با هم. جزئیات بیشتری هم میتونید بفرمایید؟ مثلا چه چادرشون چه رنگی؟ جزئیاتش یه سجاده‌ای دارن که ایشون همیشه روی همون سجاده نماز میخونن. یه چادری فکر میکنم که صورتی رنگ باشه اگر اشتباه نکنم، صورتی یا مایل به نم، یه رنگ حالا به صورتی میزنه، نمیدونم بنفش صورتیه. یه چادر نمازی که ایشون رو موقع استفاده میکردن، الان نمیدونم دارند اون چادر رو یا نه. چرا تا امروز اینو از مادر پنهان کردین؟ چرا نگفتین بهشون؟ به خاطر اینکه من اندازه انگشتای دستم هم شاید برای کسی تعریف نکرده باشم این حالمو. پیش خودم هم حسی داشتم که شاید بگن تو رویا بوده، تو خواب بوده، یا دیوونه شده داره این حرفا رو میزنه. حالم حال خوبی نبود برای توضیح دادن برای کسی، یعنی هیچ موقع اصلا همچین حسی بهم دست نداد که با توضیح دادنم شاید یه تأثیری رو کسی داشته باشه، یعنی کسی متوجه حرفا. فکر می‌کردم اصلا کسی متوجه نمیشه. درست میگه. اونم یه چادر یک سره داشتم با سجادم هم سجاده‌ای بود که پسرم تو اسارت داشت باش نماز خونده بود، اونو من به یادگار فقط نگه داشتم. اونو توی جا نمازم نگه باش نماز میخونم که هنوزم داره. چند روزی بود که من اون طرف، همیشه این طرف نماز میخوندم، یه چند روز برایش اصلا اون طرف نماز میخوندم. وقتی که نشونه رو میده میبینم که واقعا درست میگه. حالا تو همون حالت نمازشون و اون سر سجاده بودنشون، بعد از اینکه سلامشون رو میدادن یه سجده خارج از سجده نماز داشتن که صبر میکردم اون سجده هم تموم شه. به محض اینکه سرشون رو بالا می آوردن اشکا رو پاک میکردن، مجدد قامت میبستن. و تنها کسی که من 3 مرحله توی این مسیر سراغشون رفتم و فقط ایشون رو سر نماز دیدم مادرم بودن. نماز رو که شروع میکردم باز من ناامید میشدم که ایشون رفت سر نماز. مرحله بعدی باز اشاره‌ای داشتن ایشون از وضعیتی که مادر داشته و اون اراده‌ای که
میکردن برای حضور در کنار مادر یا هر جای دیگه‌ای که دوست داشتن. ایشون سعه وجودی داشتن، میتونستن در آن واحد، این لطایفی توش هست، میتونه از اونجا حالات مادر رو ببینه و جالب اینجاست که هر می آمده میدیده مادر در حال سجده هست، خدا حفظشون کنه. این بزرگوار مثلا خب در حدی که زن صبوری هم هست، از اون زمانی که احساس کرد خب بچه ممکنه شرایط خاصی پیدا کرده، دست نیاز به سوی پروردگار دراز میکنه و از خدا کمک میخواد برای بازگشت و سلامتی بچهش. این صحنه بسیار زیبایی است. ما یه بحثی داریم در بحث شهدا، خب البته ایشون از نظر ما شهیده. پیغمبر فرمودند که جراحکم فی سبیل الله و من قتل منکم فهو شهید. اولین بار کلمه شهید رو در مورد انسان پیامبر به کار بردن بعد از جنگ بدر. فرمودن این جراحت هایی که بر شما وارد شده اینا همه برای خدا بوده، محفوظه، و اونایی هم که کشته شدن در این مسیر اینا شهیدن. برگشتم دوباره به همراه همون دوستان تا یک مرحله دیگه همین اتفاق افتاد. رفتم سراغ مادر سر نماز بودن، گذشت و آخرین چیزی که به ذهن من اومد این بود که من سوریه بودم، مجروح شدم. اینجا بود تازه من متوجه این شدم که من مجروح شده بودم. الان همراه اینا دارم میرم، کجا هم میرم نمیدونم. من مجروح شدم، چی شدم؟ من خودمو روی تخت بیمارستان دیدم. تو این مرحله اینجا اولین جایی بود که خودم رو تخت بیمارستان دیدم و دیدم دستگاه ها داره کار میکنه، سرم و حالا منم که رو تخت افتادم، حالا نفس میکشم نمیکشم، هیچ حسی نسبت به اونی که دارم میبینم روی تخت ندارم. خونسا بودین؟ نسبت به اون چیزی که روی تخت؟ متعجب بودم ولی حسی نسبت بهش نداشتم که نفس میکشه نمیکشه، زنده است مرده است. تعجبم از این بود که من چرا اونجا خوابیدم. و یه پرستاری اومد یه کیسه خونی وصل کرد اونجا. این کیسه خون رو که وصل کرد، از شلنگ پایین کیسه خون وارد بدن من نمیشد، از پایین کیسه تمام خون روی زمین میریخت. قطره قطره این خون روی زمین میریخت. حالا این میگم چقدر زمان گذشت، چجوری میشه زمانش توصیف کرد، ولی من انقدر وایستادم نگاه کردم و این پرستار وقتی که رفت بیرون در رو بست، 10 سانت لای در باز بود. از داخل حلقه چشم میدیدین یا نه؟ از اون سد حجتی که بیرون از بدن بود، از اون نه من روبروی جسمم وایستاده بودم که این پرستار خون رو وصل کرد، این خون روی زمین میریخت، رفت بیرون، درم اندازه 10 سانت باز گذاشته رفت بیرون. تردد افرادی که میدیدین پشت در بود دیگه، درسته؟ بله، بیرون در کسایی که رد میشدن، حتی اتاق روبرویی که اونور بود من میتونستم ببینم. خب این دیدن از سد حجت بیرون از بدن داره میبینه، نه اینکه از چشم جسم. نه تو جسم خودم نبودم، بیرون. من میگم حتی متعجب از اینکه این جسم زنده است مرده است. و پرستار که رفت این خون داشت رو زمین میریخت، من رفتم سمت کانتر پرستاری، رفتم اونجا. حالا من زیاد به عربی تسلط ندارم ولی کاملا با زبان عربی بهشون میگفتم که این خون وارد بدن من نمیشه ها، این کیسه خون داره میریزه رو زمین، این خون همش رفت، همش ریخت، هیچ کس هیچ واکنشی نداشت، هیچ کس نمیدید نمیشنید. برگشتم بالا سر اونجا دیگه، تا حدی من میدونم که اونجا حضور داشتم که این خون حالت کویر شد، لخته خشک شد، ترک ترک شد روی زمین و من دیدم هیچ نتیجه‌ای نداره اینجا موندن من. برگشتم همراه اون دوستان
برگشتم این صحرای مخوف عجیب غریب مردم نالان و ما رد کردیم که حالا نمیدونم چند ساعت، چند روز، چند هفته، نمیدونم، فقط میدونم که هنوز داریم ادامه میدیم. رسیدیم به جایی که احساس کردم انتهای صحرا رو دارم میبینم. همراه شدیم ادامه مسیر و یه حسی انگار که به من بگه دیگه انتهای مسیریم، انگار که یه خود انسان‌هایی که روی زمین هستن یه دیوار مثلثی ایجاد کردن، به یه جایی داره منتهی میشه که انتهاش یه میزی هست، یه چیزی شبیه محراب، سیاه، تاریک و برای خود من خیلی خوفناک، خیلی خوفناک بود. ترس تو دلم افتاد با دیدن اون سیاهی، با دیدن اون منتهی شدن به آخر این جماعت. کل این مسیر منتهی میشد به اون یه حالتی که تاریک. بله، انگار که خود آدم‌ها یه دیواری درست کردن و هیچی نبود، نه چیزی که مسدود کننده باشه دیده میشد، نه چیزی که بخواد اینا رو منظم بچینه، ولی این حالت انگار که انتهاش اونجاست و یه حس بدی داره به من دست میده با نزدیک شدن به این انتها، که من با یه دلهوره عجیبی از این دوستانی که همراه بودن پرسیدم، گفتم اونجا چه خبره؟ با یه لحن خیلی آرام بخش، خیلی شیرین، فقط یک کلمه من شنیدم: نگران نباش. نگران نباش. این کلمه نگران نباش انگار که یه آبی ریخته شد روی اون آتش ترسی که من داشتم. این شعله‌ای که حس می‌کردم تو درونمو داره میسوزونه یه مقدار آروم شد. ترس شما از چی بود؟ از اون تاریکی، از اون بیشتر از اون سیاهی میترسیدم که مسیر منتهی میشد به اونجا. دیگه این جماعت رو به اتمام، این میز هست، اون سیاهی هست، تمام این نگاه من به اون سیاهیه که داریم نزدیکش میشیم، تمام ترس من از اون سیاهیه. یک راهی که یک جماعت آمدن ختم میشه به یک میز، بعد از این میز یک ورودی تاریک. درسته؟ همینطوره؟ هم تاریک هم وحشتناک. تاریک و وحشتناک. و یک نفر گفت نگران نباش و ترس از شما گرفت. درسته؟ آروم شدم. آروم شد. یک مقدار خیلی زیادی آروم شدم تا نزدیک شدیم به اون مسیر و انگار که داریم میریم که بشینیم روی زمین، بریم کنار اون آدما. و چون از قبل حس خوبی نسبت به آدمایی که اونجا بودن نداشتم، ترسم بیشتر میشد. نزدیک به زمین که میشدیم، نزدیک به این میز که شدیم، یه هیبتی کنار این میز ایستاده بود. نمیشد تشخیص بدی مرده، نمیشد تشخیص بدی زنه، خانم و آقاش مشخص نبود. و یک نور مطلق، یه زیبایی مطلق کنار این سیاهی که میدیدم، یه جسمی، یه هیبتی میدیدم که نورانی کنار این میز ایستاده و ما نزدیک به پشت این میز، حالتی که میخواییم بشینیم روی زمین ولی هنوز بین زمین و هواییم، هنوز نشستیم رو زمین. نزدیک به این میز که شدیم، این هیبت با ابهت و زیبا و دوست داشتنی با اشاره دست اشاره کرد که ما رد شیم. یعنی لازم نیست جلوی این میز بایستی؟ نه اصلا ما ایستادنی نداشتیم اونجا. احساس میکردید که این میز چه کار کردی داره؟ چه نقشی داشت؟ احساسم نبود دیگه. من به این یقین رسیدم که اینجا دیگه همون جای حساب کتابیه که میگن. باید پای این میز میستادید و
حساب و کتاب باید انجام. حساب کتاب پس میدادیم. ما نزدیک به این دریچه سیاه مخوف ترسناک که شدیم، با اشاره دست از این میز رد شدیم، نزدیک به اون دریچه سیاه شدیم. دریچه‌ای که قبل نزدیک شدن بهش، قبل وارد شدن بهش، تمام وجود من ترس بود. ولی اول این ترس کامل و این دست از من گرفت، بعد وارد شدیم. به محض اینکه وارد این دریچه شدیم، انگار که یک آن پروژکتور تو چشای من روشن بشه. همه چی تیره شد، چشم ندید دیگه. یه حالتی که انگار دارم پلک میزنم برگردم، پلک میزنم تو اطرافم ببینم چه خبره. و یه مقدار زمان که گذشت، آروم آروم احساس کردم دارم میبینم تمام اون زیبایی‌هایی که قبلش گفتم خدمت. یه مدت که از این زمان گذشت، چشمای من انگار که داره به این وضعیت عادت میکنه، نگاه هم افتاد به اون طبیعتی که پشت این نور خوابیده بود. یعنی غیر قابل تفسیره، غیر قابل تحلیله، غیر قابل نقش و نگاره، اصلا نمیشه، هیچ جوری نمیشه توضیحش داد که چی بود، چی هست. هم صداهای زیبا، هم نقشهای زیبا، هم رودی که جاری بود، هم کوه میدیدی، هم جنگل میدیدی، هم پرندگان متفاوت مختلف. فقط زیبایی، فقط زیبایی مطلق. که یک آن انگار به من یه شوکی وارد شد، من خودم روبروی تخت جسمم دیدم. پایین پا فقط؟ بله بله، سرم اون سمت بود، من خودم اینجا از این حالت، از این زاویه داشتم میدیدم. دور تختم دکتر و پرستار و کسایی که من اونجا احساسم این شد که دارم میمیرم. جسمم رو دارم از این ور نگاه میکنم، حسم اینه که من دارم میمیرم. اینا چرا ریختن دور تخت من؟ از اون منظر زیبا چجوری اومدید اینجا؟ انگار که یه دفعه پرتم کردن، انگار یه دفعه یه چیزی، نمیدونم، یه حالتی که انگار همه چی استاپ شد. از اونجا کنده شدم توی این مسیری رو طی کردید؟ مسیر رو طی کردید یا اینکه نه از یک جا به هیچ مسیری نبود. انگار که یه دفعه از اینجا کنده شدم، جلوی تختم کوبیده شدم رو زمین. این تصویرم، این ارتباطم قطع شد و جایی جسمم داشت پلک میزد که من سقف بیمارستان رو دیدم. چشممو که باز کردم، آقای موزون، شاید باورتون نشه، تنها چیزی که تو ذهن من مرور شد این بود که ای کاش بر نمیگشتم. ای کاش بر نمیگشتم. دوست داشتم تمام اون مسیر و تمام اون محیط و تمام اون ترس و خوف و سیاهیش، روشنیش، زیباییش، همش رو دوست داشتم. وقتی چشم باز کردم دیدم آدمایی که دور تختم هستن کسایی هستن که من از یه زاویه دیگه داشتم میدیدم، الان با جسمم دارم میبینم، با چشم جسمیم دارم میبینم. متوجه شدم که شاید بیرون شدم از اونجا.
دوست ندارم این دنیا رو. دلتنگی مدام شده؟ 7 سال گذشته ولی هنوز نمیتونم بپذیرم که من تو این دنیا. اینجا بودن حس چی داره نسبت به اونجا؟ مثلا غریبگی، از دست دادن، فراموش شدن در اونجا، ناشی از چیه؟ این قصه، این غم از کجا میاد؟ صرف این که اونجا جای زیبایی بود و اینجا نیست، یا نه بیش از اینه؟ با همه محبت هایی که وجود داره، با همه دوست داشتنی هایی که وجود داره، با الحمدلله زندگی خوبی که دارم، همسر خوبی که دارم، ما یه محبت خیلی عجیبی بینمون هست که شاید زبون زده همه شده باشه، ولی با همه این وجود بعضی وقتا میگم همسرم ناراحت میشن، میگم که اونور خیلی قشنگ تره، خیلی دوست داشتنی تره. حالا ما یه آرزوی همیشه با هم داریم، یه قولی هم از هم گرفتیم، یه قولی هم به هم دادیم که اگر بنابراین هست که عاقبت به خیر بشیم، بنابراین هست که حالا ما عاقبت به خیری شهید شدن میدونیم. بعضی وقتا ایشون میگیم شهید چی، من چیکار کنم؟ میگم قرار نیست شهید بشم، ما ایشالله شهید میشیم، ایشالله اون جایی که دیدم، حس کردم، بودم، ایشالله با همین، با همسر ایشالله. قشنگی های اونجا چیه آقای امیر واقفی که دلتنگیشون هسته؟ من بزرگترین دلتنگی که دارم شاید اون افرادی که از من میزبانی کردن. میزبانان خوب داره خیلی. اون 21 نفر همراهی که ما داشتیم، من شاید 2 نفر یا 3 نفر اسمشون رو شنیده بودم یا شاید دیده بودمشون، الباقی رو من نه دیده بودم نه اسمشون رو شنیده بودم، ولی تمام وجود اینا صداقت بود. میزبانان صادق داره اونجا، اصلا احساس دورویی نمیکنه آدم، احساس دورنگی نمیکنه آدم. اونجا یک رنگی هست، مطلق، یک رنگی مطلق. میزبانان صادق. دارم سعی میکنم علت این دلتنگی و غم به ظاهر مصیبت بار تجربه گرانی که خیلی دلتنگ اونجا هستن، اشک میریزن برای اونجا بودن، دارم تلاش میکنم ببینم چه مؤلفه هایی است که این سوز و گداز رو در وجود اینها بنا گذاشته، ودیعه گذاشته. میزبانان صادق، یک رنگی مطلق. ما توی همین روزمرگی که داریم، توی همین رفت آمدایی که داریم، خیلی چیزا رو میبینیم، خیلی چیزا رو میشنویم، متوجه خیلی چیزا شاید بشیم به رو خودمونم نیاریم. تو خیلی رفتارا ما، حتی تو نگاه ها، ما اون قشنگی رو نمیبینیم، اون صداقت رو حس نمی کنیم. اون طرف صداقت، رفتارهای قشنگ در تعاملات با رفتارهای قشنگ اصلا قابل مقایسه نیست. نمیشه بگی چقدر تفاوت داره، نمیشه بگی چقدر زیباتره، چقدر قشنگی داره.
خداوند صبح رو قسم میخوره، سوگند میخوره بهش در قرآن، در جای جای قرآن. قسم به صبح، هنگامی که آشکار میشود، اسفره. قسم به صبح، هنگامی که نفس میکشد. ما خدا رو سوگند میدیم به صبح، مثل همین الان که داره آشکار میشه، که داره تنفس میکنه، که ما رو در همون جایی که شما بودید و به خاطرش اشک میریزید دور هم در یک گرد همایی بزرگ نورانی جمع کنه. با وجود سختی های راه حاضر هستید قرار بذاریم با هم در جایی زندگانی کنیم، همدیگر رو دفعه بعد جای دیگه‌ای ملاقات کنیم، همون جا که یک رنگی مطلق هست، همون جایی که میزبانان صادق هست، همون جایی که قشنگی و زیبایی اونجا غیر قابل قیاس با جایی هست که الان هسته. با وجود این حریف سرسخت و سختی های راه حاضر هستین قرار بذاریم برای ملاقات؟ انشالله. انشالله. شما هم تلاش بفرمایید با ما سر این قرار زیبا حاضر بشید و همه به هم کمک کنیم فضا و شرایط رو برای هم بهتر کنیم که از این قرار جا نمونیم. قرار همه ما در زیباترین نقاط عالم هستی، بهترین قرارگاهان عالم و بی قراریم تا وقت قرار. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو امراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نبودین خلق و تو بودی، نبود خلق و تو باشی، نه به جنبی نه به گردی، نه به کاهی نه فضایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی.